رئیستی دانشگاه دولتی کلاب به نام عبدالله رودکی از روند تعلیم و تربیت و آموزش و استراحت خوانندگان، فرزندان آموزگاران و کارمندان در لاگر استراحتی و آموزشی استقلال نزد دانشگاه در ناحیه مومن‌آباد دیده نموده، بسته یکم استراحت کودکان را رسما آغاز بخشیدند. با ابتکار و تشبث رئیست دانشگاه دولتی کلاب مسئله فرزندان آموزگاران به استراحت یعنی به فراغت فرا گرفته میشن و در لاگر تابستانه فرزندان آموزگاران فرا گرفته شدند و امروز شما که ما میبینیم کودکان به بازی مشغول هستند، یعنی استراحت خوب هم کرده ایستادند. ضمن شناسایی تاکید گردید که مسئله تعلیم و تربیت نسل نورس در ضمیر آنها بیدار نمودن حس وطن دوستی، خویشتن‌شناسی ملی، پاس داشتن ارزش‌های ملی و فرهنگی و تلقین نمودن حرمت و احترام نسبت کلانسالان یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک سیاست دولتی از جمله ساحه معارف کشور به شمار می‌رود. با همین مقصد حکومت جمهوری تاجیکستان بهره با فراغت گذشتن تعطیل تابستانه خوانندگان تدبیرهای موثر اندیشیده تشکیل لاگرهای مکتب بچگان را در موضع‌های خوشبود هوای جمهوری با تمام شرایط معاصر راه اندازی می‌نماید. در همین زمینه لاگر استراحتی و آموزشی استقلال نزد دانشگاه دولتی کلاب به نام عبدالله رودکی در ناحیه مومن‌آباد از جمله چنین موضع‌های استراحتی برای خوانندگان میباشد. رئیست دانشگاه در پیروی از سیاست معارف پرورانه حکومت کشور امکانات را برای تعلیم و تربیت و استراحت فرزندان و آموزگاران دانشگاه در آن فراهم آورده است. لاگر استراحتی و آموزشی استقلال نزد دانشگاه دولتی کلاب از 10 ایول تا 10 آگوست نورسان و خوانندگان، فرزندان کارمندان و آموزگاران دانشگاه را در دو بست تا 50 نفر به استراحت و فراغت فرا میگیرد. رئیست دانشگاه دولتی کلاب در یکجایی با کمیته اتفاق کسبه آموزگاران و کارمندان دانشگاه برای استراحت و فراغت فرزندان آنها در لاگر استراحتی استقلال ناحیه مومن‌آباد استراحتگاه تشکیل نموده است که امروز فرزندان آموزگاران و کارمندان در جای خیلی که شما می‌بینید استراحت کرده ایستادند. لاگر دو دوره را در بر میگیرد که عین حال دور اول رفته ایستاده است. در لاگر اتاق‌های خواب، بنگاه طبی، آشخانه، کتابخانه، میدانچه ورزشی، حوض شناوری به طلبات امروز مطابق گردانیده شده. بهره با ثمر گذراندن وقت فرزندان آموزگاران، برگزاری هر گونه بازی‌های شوق‌آور ذهنی و ورزشی و تشکیل نمودن برنامه‌های فرهنگی و فراغتی به نقشه گرفته شده است. یادآور می‌شویم که جهت تامین حیات آسایشته کودکان و رعایت حقوق و آزادی‌های آنها در رویه مهر و محبت به وطن و همچون نسل سالم و سازنده تربیت نمودن آنها همساله از جانب مأموریت دانشگاه این اقدام در وقت و زمان مساعد عملی کرده می شود. محمد جان بازار، آدم افروزی تقوی مراد، ناحیه مومن‌آباد، برای برنامه اطلاعاتی خبر.